بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 812 که عبارت از لور جی آی بلیدینگ می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که این کیس عاجل و دلچسب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. تاریخچه و سبب مراجعه مریض بر ما حکایه میکنه که یک مریض 46 ساله می باشه، سابقه انیمیا داشته، نزد شما به امرجنسی روم همراه با ایصالات خوندار از شب گذشته به این طرف آورده میشه. قرار حکایه مریض هر ساعت به تشناب رفته ایصالات خوندار به رنگ سرخ می داشته باشه. همچنان مریض از سرچرخی هم حکایه می کنه. مریض از دلبدی، قیات، دردهای بطنی، دردهای صدری و عسرتهای تنفسی شاکی نمی باشه. از نظر پست سرجیکل هیستوری unremarkable بوده، از کدام ادویه استفاده نمی کنه. مریض الرژی نداره. از نظر سوشال هیستوری از سیگرت، الکل و دراگ هم استفاده نمی کنه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص میان سال می باشه، در کدام حالت دسترس قرار نداره. وایتال ساین فشار خون مریض 99/61 پایین. همچنان اکسیژن سچوریشن خون مریض همراه با 2 لیتر نزوکانولا 100% می باشه. مریض کدام ارتوستاتیک چینجز هم نمی داشته باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در معاینات مقعدی مریض مواد غایطش سرخ رنگ گوایک پازیتیو می باشه، اما کدام هموروید، فیشور و همچنان کدام مس جس نمی گرده. در معاینات لابراتوری در CBC مریض یک مایکروسیتیک انیمیا یعنی هموگلوبین مریض 9.8 و هماتوکریت 31.9 پایین می باشه. BMP، CMP و کوآگولیشن پروفایل در حالت نرمال می باشه. چست اکسری مریض unremarkable بوده، در تشخیص شما کمک نمی کنه. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم تشخیصشان بلدی دایریا، جی آی بلید اپر ورسوس لور جی آی بلید می باشه. البته مریض به شفاخانه بستر می کنن. ابتدا مایات به شکل بولس، بعدها نوموسلین 100 ml در یک ساعت نزد مریض چالان می گرده. تایپ این کراس مچ در نزد مریض صورت گرفته. CBC هر 6 ساعت بعد در نزد مریض مانیتور می گرده. البته transfusion as needed. همچنان نزد مریض PPI IV Q12 hour چالان می گرده. GI consultation هم نزد مریض گرفته میشه. GI consultation در نزد مریض گرفته میشه. تشخیصشان upper GI bleed with rapid transit peptic ulcer disease versus lower GI bleeding. ممکن است که دایورتیکولوسیس، کولورکتال ماس، ایوی مالفورمیشن و میکل دایورتیکولوم باشه. البته مریض انداسکوپی یعنی گستراسکوپی میکنن، البته unremarkable می باشه. بعدها روز بعد مریض با کولوناسکوپی آماده میکنن. البته در کولوناسکوپی نزد مریض دایورتیکولوسیس آف کولون تشخیص میگرده. در این وقت نزد مریض ترانسفیوژن از نیدد صورت میگیره. همچنان نزد مریض میکل سکن هم توصیه میگرده. هنوز هم هموگلوبین مریض در حدود 7.5 می باشه. با مریض 1 more unit of packed red blood cells transfuse میگرده.
بعدها میکلز دایورتیکولوم توسط میکل سکن رول اوت میگرده. همچنان سیتی آنژیوگرام در نزد مریض unremarkable می باشه. البته امرا با conservative management آهسته آهسته وضع مریض بهبود حاصل میکنه. تشخیص نهایی مریض lower GI bleeding secondary to diverticulosis می باشه. البته مریض رخصت میکنن و به جی آی کلینیک 2 هفته بعد اپاینتمنت برش میتن. مروارید هایی که دکتر جوان ما درباره لور جی آی بلیدینگ بر ما جمع آوری کرده قرار زایل می باشه. لور جی آی بلیدینگ وقتی گفته میشه که خونریزی های ماهی دورتر و یا دیستال از لیگامنت ترایس باشه. البته لیگامنتم ترایس همون لیگامنت است که قطعه چهارم اثنا را تثبیت میکنه. البته باید به خاطر داشته باشین در این آخر لور جی آی بلیدینگ به تو کلاس، یکی عبارت است مربوط مید انتستینال و یا سمال انتستینال می باشه و پارت دومش لور جی آی بلید مربوط کولون ها می باشه. از نقطه نظر اسباب لور جی آی بلید یکی عبارت از دایورتیکولوسیس و دوم واسکولر که عبارت از انجیو دیسپلیژیا، هموروید، اسکیمیا، post biopsy or polypectomy, radiation induced telangiectasia. تمام از اینا واسکولر اتیولوژی لور جی آی بلیدینگ تشکیل میده. کلاس سومش عبارت از امراض التهابی که میتونه انفکشیس و میتونه که انفلاماتوری باول دیزیز و همچنان اولسر در اونجا شامل می باشه. کلاس چهارم لور جی آی بلیدینگ شامل نیوپلاستیک می باشه که در او جمله پالیپ و همچنان کارسینوما شامل می باشه. همچنان باید به خاطر داشته باشین که دایورتیکولوسیس در حدود 40%، ایوی مالفورمیشن در حدود 11%، نیوپلازم در حدود 9%، انفلاماتوری باول دیزیز در حدود 5% اسباب لور جی آی بلیدینگ تشکیل میده. بقیه اسباب لور جی آی بلیدینگ کمتر دیده میشه. از نقطه نظر کلینیکی و یا سریریات باید به خاطر داشته باشین که مربوط مقدار خونریزی در نزد مریضا می باشه. اگر مریضا بیشتر از 800 ml خون به صورت آنی ضایع میکنن، معمولا ارتوستاتیک چنج در نزد مریضا دیده شده میتونه. یعنی اگر فشار خون مریضا را در حالت استراحت و بعداً در حالت نشسته تعیین کنین، فشار خون مریضا یعنی فشار خون سیستالیک بیشتر از 10 mm of mercury پایین میگرده. اگر که مریضا به صورت حاد بیشتر از 1500 ml خون ضایع کنن، معمولا مریضا با لوحه شاک یعنی هایپوتنشن و تاکیکاردیا در نزد شما مراجعه میکنه. خونریزی های کمتر از 250 ml معمولا کدام تاثیر بالای وایتال ساین مریضا نمی داشته باشه. در معاینات لابراتواری یعنی در سی بی سی مریضا، هموگلوبین مریضا بدتر تغییرات نشان میده. نقاط عمده‌ای که باید در فیزیکال اگزامینیشن به خاطرتان باشه، در وایتال ساین باید که ارتوستاتیک چنج نزد مریضا معاینه گردد. در معاینات جلدی واسکولار سپایدر، پالمر ارتما و یرقان دلالت به لیور دیزیز و تشوشات جگر می نماید. همچنان در جلد مریضان پورپورا ایکیموسیس هم باید تحری گردد. در معاینات بدنی هپاتو اسپلینومگالی اسایتس کپوت میدوزا دلالت به لیور سیروسیس می کنه. همچنان اپیگاستریک تندرنس و ماس هم جس گرده که میتونه دلالت به مالیگننسی نماید. رکتال اگزامینیشن ماس هموروید فیشورا هم باید تحری گردد. در معاینات لابراتواری از این مریضا معمولا ما سی بی سی مریضا را هر 4 ساعت بعد کنترل و مانیتور میکنیم. همچنان کوآگولیشن پروفایل شامل پی تی و پلیتلت، لیور فانکشن تست، الکترولایت و همچنان بیوین، کریتین، بلاد گلوکوز، همچنان بلاد تایپ ان کراس مچ در نزد مریضا باید صورت بگیره.
در قسمت اپروچ برای تشخیص مریضای جی آی بلید، سابقه آلسر و قرحات امایی، همچنان لیور سیروسیس و همچنان ادویه که مریضا میگیرن به طور مثال انسیت، کومدین، هپرین و انتی پلیتلیت باید در نزد مریضا استجواب گردد. همچنان مریضای اپر جی آی بلید معمولا همراه با استفراغاتی که محتویاتش کافی گران می باشه نزد شما مراجعه میکنه. انجی تیوب میتونه که تشخیص اپر جی آی بلید کانفرم کنه، اما رول اوت کرده نمیتونه. در قسمت لور جی آی بلید معمولا مریضایی که میلانومی داشته باشه، خونریزی معمولا در قسمت پراکسیمال و یا مید لور جی آی بلید می باشه، برخلاف مریضایی که هماتوشیزیا یا مریضایی که مواد غایطهشان بلدی و یا سرخ رنگ می باشن، معمولا دلالت به دیستال لور جی آی بلیدینگ می نماید. لوکالایزیشن ناحیه خونریزی در مریضای لور جی آی بلید هم در تشخیص و هم در تداوی مریضا فوق العاده مهم می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین که معمولاً 75% لور جی آی بلید خود به خود توسط کانسرواتیو منیجمنت توقف می نماید. مطالعات نشان میده که اکثریت از این مریضا ایجاب 4 یونیت پکرد بلد سل ترانسفیوژن می نماید. کولونوسکوپی در نزد از این مریضا فوق العاده رول عمده می داشته باشه. معمولا مریضا را آماده ساخته و قیمت تشخیصی کولونوسکوپی در لور جی آی بلید 74 تا 89% راپور داده شده می باشه. البته باید به خاطر داشته باشین که همچنان در تداوی رول عمده را بازی می کنه. اندوسکوپی تراپی در نزد از این مریضا که شامل ترمال کانتکت مودالیتی، همچنان انجکشن اپینفرین، اسکلروزانت و همچنان متالیک کلپ و باند لایگیشن می باشه. البته اندوسکوپی تراپی در نزد مریضای لور جی آی بلیدینگ فوق العاده مهم بوده و عملیات های جراحی را در نزد مریضا کم می سازه. معاینات رادیولوژیکی که برای تشخیص لور جی آی بلیدینگ برای شما کمک میکنه عبارت از آنژیوگرافی و همچنان رادیونوکلیک استادی می باشه. قیمت تشخیصی آنژیوگرافی در حدود 42 تا 86% در مطالعات مختلف راپور داده شده می باشه. البته آنژیوگرافی وقت مؤثر می باشه که مریضا اکتیفلی بلیدینگ یعنی 0.5 تا 1 ml per minute خونریزی داشته باشن. البته در معاینات رادیونوکلیک که از تکنیشم 99 استفاده میشه، اسپسیفیسیتیش 94% و سنسیتیویتیش 95% می باشه. البته این مطالعات میتونه که مریضایی که اقلا 0.1 cc در یک دقیقه اکتیولی بلیدینگ داشته باشند در تشخیصشان کمک نماید. البته در شفاخانه ما رادیونوکلیک استادی نتایجش مؤثر و قناعت بخش نمی باشه. همچنان رادیولوژیک تراپی و یا انژیوتراپی هم در نزد مریضای لور جی آی بلیدینگ توسط انویزیو رادیولوژیست صورت میگیره که عبارت از انترا ارتریال انجکشن تراپی که شامل انجکشن وازوپرسین از طریق شریانی در نزد مریضا صورت میگیره. البته باید به خاطر داشته باشین که کامپلیکیشن و اختلاطات شامل اریتمیا، اسکیمیا و پولمونری ادما می باشه. همچنان میتود دیگه که عبارت از ترانس کاتتر امبولایزیشن یعنی از طریق کاتتر جلاتین اسپانج مایکروکوئل و همچنان الکل پارتیکل در نزد مریضا تزریق میگرده. البته این هم اختلاطات یعنی انتستینال انفارکت و یا انفارکت های مایعی را می داشته باشه. بالاخره تداوی آخری در نزد مریضای لور جی آی بلیدینگ یعنی اگر به تداوی‌های فوقانی جواب نگویند، مریضا را بعد از لوکالایز ساختن ناحیه خونریزی مورد عمل جراحی قرار میدن، یعنی نزد مریضا پارشیل کولکتومی هم صورت گرفته میتونه. این شیما که از هریسون استفاده شده به صورت بسیار مختصر تداوی لور جی آی بلیدینگ و اپروچ بر شما تشریح میکنند.
اول مریضا را از نقطه نظر هموداینامیک باید مورد مطالعه قرار بدین. مریضا که هموداینامیکلی استیبل می باشن، اگر که بالاتر از 40 سال عمر داشته باشن نزدشان کولوناسکوپی. مریضایی که کمتر از 40 سال عمر می داشته باشن میتونین که ابتدا از سیگمویداسکوپی استفاده نمایین. مریضایی که هموداینامیکلی انستیبل می باشن، اول باید در نزد مریضا اپر جی آی انداسکوپی صورت بگیره. اگر که نگاتیو می باشه، متعاقبا نزد مریضا کولوناسکوپی باید صورت بگیره. البته مریضایی که نزدشان کولوناسکوپی، اگر سایت بلیدینگ نزد مریضا تعیین گردید، باید لوکال تداوی صورت بگیره. اگر که سایت مریضا تعیین شد امرا با لوکال تریتمنت جواب نداد، نزد مریضا آنژیوگرافی. اگر امرا با آنژیوگرافی و آنژیوتراپی جواب نگوید، نزد مریضا سرجیکال انترونشن صورت میگیره. مریضایی که سایت بلیدینگ در نزد مریضا توسط کولوناسکوپی تعیین نگرده و خونریزی مریضا ادامه پیدا کنه، پروتکل ابسکور بلیدینگ ورکاپ در نزد مریضا انجام میگرده. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن، اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض میکنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد میخواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بنابراین یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقینی کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم دکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک دکترز فار افغانستان می باشه، از طریق ایمیلشان naseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی، خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.